A473 شماره فلک شماست؟ آره چطور؟ شما بازداشتی؟ چی میگی؟ با من بیا. باشه یه لحظه. زود باش. شما چیکار میکنی؟ خانم ایشون یه آدم شریفو گرفته، کتک زده و به قتل تهدیدش کرده. ما هم گیرش آوردیم. بیا. تو برو تو، من میام. برو تو. سریعتر حرکت کن. تاج. تو برو. زود باش. تاج. گیرش آوردم دایی. این عوضی کتکم زد. فقط کتک زد؟ با خودش فکر کرده مملکت بی قانونه و هر غلطی که میخواد بکنه. قربان، اون میگه که اسمم تاجه. همینه؟ آره خودشه. اما اون یکی دیگه تون کجاست؟ قربان، اون میگه که هیچ کس با هم نبوده. داره دروغ میگه. همون داشت حرف میزد. ساکت. بگو پسر، اون یکی کجاست؟ من که بهتون گفتم کس دیگه ای با هم نبود. حتما یه نفر دیگه هم باهاش بوده جناب. آشو بریم. چقدر فن بشینید. اون یکی هم میاد. اینا ببرش. یه چای بهش بده، آروم ازش بپرس که دوستش کجاست. اگه نگفت دوباره بپرس. اگه بازم حرف نزد، اون وقت ببرش تو اتاق اعتراف. راب یا فرینگ، یالا. وقتی ما با طعنه به یه نفر میگیم عزیزم، بدونید که روز مرگش فرا رسیده. ببینم شما چرا تو صورتتون نشونه ای از کتک خوردن نیست؟ یه زخمی یا اثر کبودی؟ هیچی نیست. این حرفا چیه داری میزنی؟ من هنوز درد دارم. شما متوجه نیستین. با درد گرفتن که نمیشه کسی رو مجرم کرد. یعنی کیه؟ الو؟ چی شده؟ یکیشونو گرفتیم. تا یه ساعت دیگه بازجویی تموم میشه قربان. بله قربان. نه قربان، از این آقا بپرسید. بهش چای هم دادیم، همینطور بیسکویت. بله. شما نگران نباشین. اطاعت. آقا یه رستوران اینجاست که متن کریهاش حرف نداره. بیارم؟ نه. اون یکی پسره رو میخوام فوراً. حالا نه؟ بله قربان. به نظیر خان بگو بازجویی رو 2 دقیقه تموم کنه. فقط 2 دقیقه. با تفنگم تهدید کنی حداقل 2 روز طول میکشه. به تاش بگو من اومدم. بیا تو. تاش کجاست؟ تو با تاج چند روز پیش کسی رو کتک زدین؟ کتک زدین؟ تاج کجاست؟ هرچی میپرسم زود جواب بده. شما کسی رو تهدید به قتل کردین؟ نه اصلا، فقط زلیخا رو دیدم و باهاش حرف زدم. یه دفعه یکی از آشناهاشون اومد، همون عمران مقیس. بیشرف بیادبی کرد. بعد تاجم یه چک تو صورتش زده. اما کی به تو گفت؟ مأمورای پلیس اومدن و تاجو به خودشون بردن. یوسف ما چه گناهی کردیم؟ چه تقصیری داریم؟ چرا باید به خاطر عشق و عاشقی تو ما اذیت بشیم؟ از یقش گرفتن و کت بسته بردنش. معلوم نیست تو اداره پلیس چه حالی داره.
تو میدونی معنی بازجویی در 2 دقیقه یعنی چی؟ بهم بگو معنیش چی میشه. خوب فکر کن. بهت 1 دقیقه وقت میدم. یا خودت بهش زنگ میزنی بیاد یا خودمون میاریمش. آقا من که بهتون گفتم هیچ کس با هم نبود. برو چوبمو بیا. بله قربان. اتاق رئیس پلیس کجاست؟ از این طرف بریم. تعارف نکنه تاج آقا، دستور دادم بیسکویتو برای شما بیارن. سلام علیکم. علیکم السلام. نه، اون یکی پسره رو میخوام فوراً. بله من همونم که موقع برگشت از سکر تو قطار بودم. آره دایی همین داشت باهاش حرف میزد. حاج آقا چی کار میکنین؟ کارتون غیر قانونیه. من خونه این بی همه چیزو میریزم. شما دوستمو ول کنید بعد خونه منو بریز. شریف حاج آقا، این پسر از اینجا زنده بیرون نمیره آقا حیدر. ریزش میکنم و میریزمش جلوی سگ. هر کاری که میخواید بکنید دوستمو ول کنید، اون تقصیری نداره. الان تکلیف تو اون دوست احمقتم معلوم میشه. دستگیرش کن و ببرش بازداشتگاه. ببرش، به دستاش دستبند بزن. حاج آقا شما باید بشینین. نمیخواد نگران باشین، ما هستیم برای خدمت به شما اینجاییم. بشینین. اصلا نگران چیزی نباشین. ما اینجاییم که به شما خدمت کنیم حاج آقا. نشستیم اینجا که چای و بیسکویت بخوریم. چی شد؟ قربانیت چی نمیگه. میگه کسی با هم نبوده. تازه من به جای اینکه 2 دقیقه بازجویی کنم 10 دقیقه طول کشید. اینم واقعا جوکش. اون نفر دوم خودش اومد. اینا ولش کنه. برو از اون یکی بازجویی کن. قربان ازش چی بپرسم؟ یه سوال در حدش بپرس. اگه درست جواب داد بگو غلطه، و اگه غلط جواب داد میدونه که چی میشه. یادته معلمت وقتی تو مدرسه غلط جواب میدادی چی کار میکرد؟ بله آقا. حالا برو به بسم الله بگو باید حاج آقا از اینجا خوشحال برن. باشه، نگران نباشید قربان. نظیر خان وقتی انگلیسی حرف میزنه به همون اندازم کتک میزنه، چون تو مدرسه سر انگلیسی حرف زدن زیاد کتک خورده. معنی این حرفا چیه؟ منظورتون رو نمیفهمم. اصلا کی به شما اجازه داده که اینطوری منو کتک بزنین؟ جهان کثیفتو ببند. اینو ببرش بیرون. تمشا بیا ببینم. آقا ببینید چی میگم. حرکت خوب کن. گوش کنید ببینید چی میگم. این عادلانه نیست. نباید این کارو بکنین. که کی اجازه داره؟ شما اصلا نگران نباشین حاج آقا. هر چی که شما بخواین همان میشه. زلیخا چی شده؟ یوسفو گرفتن، دستگیرش کردن و انداختنش توی سلول. اون پلیسا یه عوضی اینقدر زدنش جونش بالا نمیاد. از خدا بترس زلیخا. مگه اون چه جرمی مرتکب شده بود؟ آدم بدیم. به خاطر اون پسره به من تهمت زدن. من که میخوام بره به جهنم. تازه از دیوارم پرید، مثل دزده اومد تو اتاقم. این جرم کوچیکیه؟ معلوم نیست چند بار دیگه تکرار کنه. خدا رو شکر کن به بابا نگفتم، وگرنه تو زندان جونش در میومد. قلبم داره از کار میفته. اون بیچاره فقط عاشق شده. جرمش اینقدر سنگینه. لازم نکرده دلت برای اون بسوزه. اون یه پسر ولگرده. اینجور آدما رو هر چقدر بزنی هیچیشون نمیشه.
وقتی این حرفو شنیدی دلت نلرزید؟ برای چی بلرزه؟ نه هیچیم نشد. خیلی هم خوشحال شدم. پس قسمت میدم که دیگه اینجوری نخندی. اونو جلوی بابا و عمران مقیس حسابی کتک زدن. حمیدم ازشون فیلم گرفته، میاد و بهت نشون میده. بزن، محکمتر بزن. یه لحظه بلندش کنین. بلندش کن. بیارش اینجا. بشین اینجا. داری فیلم میگیری حمید؟ بله بابا. بگو زلیخا رو از کجا میشناسی؟ اون روز که رفته بودی دیدنش زلیخا چه تقصیری داشت؟ اون هیچ تقصیری نداره. من تو خیابون دیدمش و یا دویدم رفتم سمتش. اون خیلی عصبانی شده بود. خیلی از من بدش میاد. خیلی از من متنفره. اگه ازت متنفره پس چرا دویدی رفتی سمتش ها؟ چون من عاشقشم آقا نور محمد.